استفاده مخصوصا راهبرشان حافظ محبوب خلق قدم قربان پذیرایی میکنیم و تشکر میکنیم که در این چهاربینی ما اشتراک دارند. سعدی شیرازی یک گپ گفته است: هر بیشه گمان مبر که خالی است، شاید که پلنگ خفته باشد. و همین طور هم هست. ببینید بعضا ستاره هایی هستند که بعدی در شبکه های اجتماعی 70,000 80,000 100,000 لایک یا که همون و این محبوب کسب میکنند، دیگر نظرشان زمین نمیگیرد. اما همین یک حافظ محبوب خلقی که توانست در میان 10 ساعت 700,000 همون وی محبوب کسب کند، همون لایک رو کسب کند، با همین خاکساری خود فرق میکند. و بگذار همین جوانمردی، همین خاکساری، همین محبوبیتی که در دل مردم است، این 700,000 علاقه به قریب نزدیک 2 میلیون شده است تا امروزه. این 2 میلیون این خلق تاجیکستان است که محبوب هستند این کس. و همزمان قدم قربان بسیار یک شخصی وطن دوست هستند، یک شخصی هستند که اسلوب خاصی سرایندگی خود را دارند، با یک دل صاف، با یک طبع ذکی، با یک خاطری بالیده معرکه ها را گرم میگیرند. اگه قدم قربان هم خوش آمدید میگیم و با استفاده از فرصت برای این با قربانوف قدمرود گلمدویچ برای اشتراک فعالانه در چهاربینی های فرهنگی و فراغتی، ترغیب و تشویق غایه های وطن پرستی و ارج گذاشتن و احترام نمودن به آیین‌نامه و برنامه حزب خلق دموکراتی تاجیکستان همین سپاسنامه سرفراز گردانیده می شود. سلامت باشین. دستگیری میکنیم بچه‌ها. خاطررسان میکنیم که این اولین چهاربینی رسمی هست که قدم قربان اشتراک دارند. تشکر زیاد. دستگیری میکنیم. مردم کلوب کجا شده قرصک های شما؟ سلامت باشین دوستان عزیز.